پیغامی افغانی با ملتی روسیه. منزل و مقصود قرآن دیگر است، منزل و مقصود قرآن دیگر است، رسم و آیینی مسلمان دیگر است. در دل او آتشی سوزنده نیست، مصطفی در سینه او زنده نیست. بنده مؤمن از قرآن بر نخورد، بنده مؤمن ز قرآن بر نخورد، در ایاغی او نمی دیدم ندورد. خود طلسمی قیصر و کسری شکست، خود سری تختی ملوکیت نشست. تا نهال سلطنت قوت گرفت، دین او نقش از ملوکیت گرفت. از ملوکیت نگه گردد دیگر، عقل و هوش و رسم و ره گردد دیگر. از ملوکیت نگه گردد دیگر، عقل و هوش و رسم و ره گردد دیگر. تو که طرحی دیگر انداختی، دل ز دستور کهن پرداختی. همچو ما اسلامیان اندر جهان، قیصریت را شکستی استخوان. همچو ما اسلامیان اندر جهان، قیصریت را شکستی استخوان. تا برافروز چراغ در ضمیر، عبرت از سرگذشتی ما بگیر. پای خود محکم گذار اندر نبرد، گرد این لات و حبل دیگر مگرد. ملت می خواهد این دنیای پیر،
آن کی باشد هم بشیر و هم نذیر. باز می آیی سوی اقوام شرق، بسته ایامی تو با ایام شرق. تو به جان افکنده ای سوز دیگر، در ضمیری تو شب و روز دیگر. کهنه شد افرنگ را آیین و دین، سوی آن دیری کهن دیگر مبین. کرده ای کاری خداوندان تمام، بگذر از لا جانبی الا خیرام. درگذر از لا اگر جوینده ای، تا رهی اثبات گیری زنده ای. درگذر از لا اگر جوینده ای، تا رهی اثبات گیری زنده ای. ای که می خواهی نظامی عالمه، جسته او را اساسی محکمه. ای که می خواهی نظامی عالمه، جسته او را اساسی محکمه. داستانی کهنه شستی باب باب، فکر را روشن کن از ام الکتاب. با سیه فامان یدی بیضا کی داد، مژده لا قیصر و کسری کی داد. درگذر از جلوه های رنگ رنگ، خویش را دریاب از ترکی فرنگ. گرز مکری غربیان باشی خبیر، روبهی بگذار و شعری پیشگیر. چیست روباهی تلاشی ساز و برگ، شعری مولا جوید آزادی و مرگ. جز به قرآن زیغمی روباهی است، فقر قرآن اصل شاهنشاهی است. فکر قرآن اختلاطی ذکر و فکر،
فقر قرآن اختلاطی ذکر و فکر، فکر را کامل ندیدم جز به ذکر. ذکر ذوق و شوق را دادن ادب، کاری جان است این نه کاری کام و لب. ذکر ذوق و شوق را دادن ادب، کاری جان است این نه کاری کام و لب. خیزد از وی شعله های سینه سوز، خیزد از وی شعله های سینه سوز، با مزاجی تو نمی سازد هنوز. ای شهیدی شاهدی رعنای فکر، با تو گویم از تجلی های فکر. چیست قرآن خواجه را پیغامی مرگ، دستگیری بنده به ساز و برگ. هیچ خیر از مردکی زرکش مجو، لن تنالوا البر حتی تنفقوا. از ربا آخر چی می زاید فتن، کس نداند لذتی قرضی حسن. از ربا جان تیر دل چون خشت و سنگ، آدمی درنده به دندان و چنگ. رزق خود را از زمین بردن رواست، این متاعی بنده و ملکی خداست. بنده مؤمن امین حق مالک است، غیر حق هر شی که بینی هالک است. بنده مؤمن امین حق مالک است، غیر حق هر شی که بینی هالک است. رایتی حق از ملک آمد نگون، رایتی حق از ملک آمد نگون. قریه ها از دخلشان خار و زبون. آب و نانی ماست از یک مایده، دوده آدم که نفس واحده.
نقش قرآن تا در این عالم نشست، نقش قرآن تا در این عالم نشست، نقش های کاهن و پاپا شکست. فاش گویم آنچه در دل مضمر است، این کتابی نیست چیزی دیگر است. چون به جان در رفت جان دیگر شود، جان چو دیگر شد جهان دیگر شود. مثل حق پنهان و هم پیداست این، زنده و پاینده و گویاست این. اندر تقدیرهای غرب و شرق، سرعتی اندیشه پیدا کن چو برق. با مسلمان گفت جان بر کف بینه، هرچی از حاجت فزون داری بده. آفرید شرع و آیین دیگر، اندک با نور قرآنش نگر. از بم و زیر حیات آگه شوی، همزی تقدیری حیات آگه شوی. محفل ما به می و به ساقی است، ساز قرآن را نواها باقی است. زخمه ما به اثر افتد اگر، آسمان دارد هزاران زخم ور. ذکر حق از امتان آمد غنی، از زمان و از مکان آمد غنی. ذکر حق از ذکر هر ذاکر جداست، احتیاجی روم و شام او را کجاست. ذکر حق از ذکر هر ذاکر جداست، احتیاجی روم و شام او را کجاست. حق اگر از پیش ما برداردش، پیش قومی دیگر بگذاردش. از مسلمان دیدم تقلید و زن، هر زمان جانم بلرزد در بدن. از مسلمان دیدم تقلید و زن، هر زمان جانم بلرزد در بدن.
ترسم از روزی که محرومش کنند، آتشی خود بر دلی دیگر زنند. ترسم از روزی که محرومش کنند، آتشی خود بر دلی دیگر زنند. آتشی خود بر دلی دیگر زنند. فریاد پیر رومی به زندرود میگوید که شعر بیار. پیر رومی آن سراپا جذب و درد، پیر رومی آن سراپا جذب و درد. این سخن دانم که با جانش چی کرد. از درون آه جگر سوز کشید، از درون آه جگر دوز کشید. اشک او رنگین تر از خون شهید، اشک او رنگین تر از خون شهید. آن که تیرش جز دلی مردان نسوفت، سوی افغانی نگاه کرد و گفت، دل بخون مثل شفق باید زدن، دست در فتراک حق باید زدن. جان ز امید است چون جوی روان، ترک امید است مرگی جاویدان، ترک امید است مرگی جاویدان. باز در من دید و گفت ای زنده رود، با دو بیت آتش افکن در وجود، ناقیم و خسته و محمل گران، تلخ تر باید نوای سربان، تلخ تر باید نوای سربان. امتحانی
پاک مردان از بلاست. تشنگان را تشنه تر کردن رواست. در گذر مثل کلیم از رود نیل، سوی آتش گام زن مثل خلیل. نغمه مرد که دارد بوی دوست، ملت را میبرد تا کوی دوست. نغمه مرد که دارد بوی دوست، ملت را میبرد تا کوی دوست. ملت را میبرد تا کوی دوست.